سلام عرض میکنم حضور همه شما بینندگان عزیز، مردم شریف و عزیز ایران اسلامی. آرزو میکنم هر جا هستید تندرست و پیروز باشید. افتخار داریم همراه شما باشیم از شبکه اول سیمای جمهوری اسلامی ایران. بسم الله الرحمن الرحیم. بر اساس قانون انتخابات ریاست جمهوری، هر یک از نامزدهای انتخابات حق دارند به طور مساوی از امکانات صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران برای معرفی خود و برنامه‌هایشان استفاده کنند. ترتیب پخش این برنامه‌ها از طریق قرعه کشی و با حضور نمایندگان نامزدهای محترم انتخابات ریاست جمهوری تعیین شده است. در برنامه دیدگاه که همینک پخش خواهد شد، آقای سید محمد قرضی، متولد 1320 اصفهان، تحصیلات برق و الکترونیک، با مردم ایران سخن خواهد گفت. بسم الله الرحمن الرحیم. با درود به روح پرفتوح امام و سلامان خدمت مقام معظم رهبری و امت شهید پرور ایران. بسیار مفتخرم که توفیق زیارت مردم رو دارم به عنوان کاندیدای دوره 11 انتخابات ریاست جمهوری ایران. به عرض ملت شریف میرسونم که بنده به عنوان یکی از سربازان این انقلاب به مدت بیش از 50 سال در این مسیر با متن مردم بودم. در قبل از انقلاب سالیانی فراری بودم و خدمت حضرت امام در نجف بودم. به مدت 16 سال وزیر بودم و همچنین استاندار خوزستان، نماینده مجلس و الان هم به عنوان یک خدمتگزار خدمت شما هستم. اون چه که خدمتون عرض میشه این هست که 100 سال گذشته ایران رو کم و بیش میشناسم و میخوام که انشالله 100 سال آینده ایران رو هم به نحوی که ملت بپسندد تصویر کنم. در دو بخش صحبت بنده میشه، یکی در بخش جمهوریت و یکی در بخش اسلامیت قضیه. در بخش اسلامیت قضیه ما در 100 سال گذشته گرفتاری که داشتیم، همیشه دولت‌هایی رو باش مواجه بودیم که همراه تورم بوده. تورم یعنی دست در جیب فقرا کردن و به نفع اغنیا عمل کردن. علت این که کشورهایی در تنگنای وسیع اجتماعی قرار می‌گیرند این هست که بیش از حد، البته اسلامیتش این است که صفر باشه دست کردن در جیب فقرا، ولی بیش از حد دست در جیب فقرا میکنن، پایگاه اجتماعی اون دولت‌ها سست میشه. ما ظرف 100 سال گذشته همیشه با این مسئله روبرو بودیم. $1 که در ابتدای روی کار آمدن رضاخان 3 ریال بود، وقتی که رضاخان از ایران میره 15 ریاله. متفقین وقتی وارد کشور میشن 5 ریال به نفع خودشون مصادره میکنن و میشه 20 ریال و بعد از کودتای 28 مرداد میشه 35 ریال و در سال 42 میشه به 68 ریال. در ابتدای انقلاب این مطلب میشه تا دوره‌ای که آقای بنی صدر مسئول کشور هست میشه 300 ریال، 30 تومن و بعد در دوره دفاع مقدس ما دلار میرسه به 150 تومن
و بعد در دوره سازندگی میرسه به 450 تومن، در دوره اصلاحات میرسه به 900,000 تومن و در این دوره هم میرسه به 3500 تومن. یعنی 500 برابر نسبت به ابتدای انقلاب و 1500 برابر نسبت به دوره مصدق اضافه میشه. کشور وقتی سامان پیدا میکنه که پول ملی ارزش خودش رو برای همیشه نگه داره. پدران ما بالاخص در 300 سال دوره صفوی یک پول رایج بین المللی بود که در تمام دنیا معامله میشد و علت این که اون موقع تجارت شکل پیدا کرد این بود که در مرکز اصفهان این پول ضرب میشد و به مسکو، به چین، به هند، به خاور میانه، به عثمانی و به همه جا میرفت و تجارت سامان داشت. این اتفاقی که در نظام اسلامی ما افتاده است و دولت‌های محترمی که اومدن دولت‌های خدمتگزاری بودند و زحمات زیاد کشیدن. من از نسل خودم میگم، ما یه نسلی هستیم که من متولد 1120م، 3 تا کار انجام دادیم. انقلاب کردیم، جنگیدیم و سازندگی کردیم. اما محصول این کارها به صورت فیزیکی بسیار خوبه. یعنی آمار ارقام بسیار خوبی رو داریم. در ابتدای انقلاب تعداد انشابات گاز خیلی کمه، امروز 22 میلیونه. برق 7000 مگاوات ما داشتیم، الان 70,000 مگاوات داریم. انقلاب خدمات فیزیکی بسیار زیادی کرده، اما اینی که بایستی اصل حکومت بتواند پول ملی رو حفظ کند، در این مورد یه مقداری تغافل شده. غفلت از این هست که فکر میکردن حکومت ها که اگر کار بکنن و تورم ایجاد بشه کشور تثبیت میشه. یه بیانیه بسیار ساده میگه که سازندگی همراه تورم پایدار نمیمونه. ظرف 100 سال گذشته کشور طوری محتاج شده که امروز کره وارد میکنی، امروز گندم وارد میکنی، همه چیزمون رو از خارج وارد میکنی. این نتیجه چیه؟ این نتیجه این است که جیب فقرا خالی شده، فقرا توان زندگی ندارن، دولت بایستی که کمکشون کنه که زندگی کنن. وقتی که کمکشون بکنن و پول در جیبشون نمونه، اونها اشتغال نخواهند داشت. کشوری که اشتغال نداره فقیره. حالا شما همه چیز داشته باشید، اتومبیل داشته باشید، موبایل داشته باشید، سفرهای نوروزی برید، ولی وقتی که 500 برابر پولتون ارزشش کم شده، استعداد کشور به سمت نزولی حرکت کرده. همراه تورم باید اشتغال هم باشه. اگر تورم همراه اشتغال باشه به این صورتی که تعریف میشه، تورم پایین اشتغال بالا، دولت رو بسیار بسیار موفق نشون میده. تورم همراه اشتغال دولت بدی نیست، ولی تورم بدون اشتغال دولت قابل قبولی نیست. ما بزرگانی که داشتیم در این کشور مسئولیت گرفتن، همشون زحمت کشیدن ولی اصول کشورداری رو رعایت نکردن. غفلت از موضوع جیب فقرا بزرگترین مسئله است که باید در آینده بهش نگاه کنیم و کشور دارای معضلات زیادیه. من اون چند تایش که میتونم بهتون توضیح بدم عبارت از این است که یکی موضوع این هست که اشتغال در کشور سرنگون شده. چرا؟ برای اینکه تولید سرنگون شده. چرا تولید سرنگون شده؟ میگیم تورم 20% موجوده. کسی که میخواد سرمایه گذاری کنه، بانک ها وقتی پول به مردم میدن که بیش از تورم سود ببرن. تمام دنیا هزینه سرمایه گذاری برای پول 1%، 2%، 3%. وقتی هزینه سرمایه گذاری بشه 25%، تولید بیش از 5%، 7% سود نمیده. صدها کارخانه، هزاران سوله و 10,000 آدم ظرف این 100 سال به تولید روی آوردن، هیچ آثاری ازشون نیست.
تولید باید تداوم داشته باشه. تمام کارخانجات نساجی که در دوره پهلوی اول درست شد، در اصفهان، در تهران، در تبریز، در جای دیگه هیچ اثری ازشون نیست و نساجی از بین رفت. نه اینکه نساجی از بین رفت، هر تولیدی از بین رفت. برای اینکه کشورهای مولد مثل چین، هند، اسپانیا، پرتغال، کشورهای اروپایی، آمریکایی هزینه سرمایه گذاری رو میان روی یکی 2%. ما چون هزینه تورممون بالاست، اگه بخوایم هزینه سرمایه گذاری رو بریم پایین موفق نمیشیم. در مواقعی که دولت کمک کرده به تولید، پول داده، زمین داده، برق داده، آب داده، دلار 7 تومن داده، دلار 60 تومن داده، اینا یه مدتی کار کردن و بعد از بین رفتن. چرا؟ برای اینکه نمیتونن دوام بیارن. در مقابل تولیدات خارجی شما هر چی که در داخل تولید میکنید گرانتر از خارجی است. برای اینکه خارجی سالهای سال ملت‌ها زحمت کشیدن، تورم رو آوردن پایین و بعد سرمایه تونسته در اونجا با نرخ کم به بهره برسه. خب ما این موضوعیت رو نپرداختیم بهش، غفلت کردیم ازش. وقتی اشتغال نباشد جوان بیکاره، وقتی بیکار باشد ازدواج نمیتونه بکنه، وقتی نباشد خیلی گرفتاری برای کشور به وجود میاد. تورم 2 نتیجه داره. یکی اینکه جیب فقرا را خالی میکنه، یکی اینکه جیب اغنیا را پر میکنه و هر دوش برای کشور گرفتاری داره. فقرا نمیتونن کار کنن، نمیتونن به سرمایه ملی اضافه کنن، نمیتونن از استعدادشون استفاده کنن. اغنیان پولهای هنگفتی به دستشون میاد و اعتیاد رفتن به خارج از کشور و هزینه کردنهای بسیار زیادی رو در اختیار میگیرن. هر مشکلی که در کشور باشد و شما بهش بپردازید بدون اینکه موضوع تورم رو حل کنید موفق نمیشید. موضوع فرهنگ، موضوع انسجام سیاسی، موضوع کشورداری، موضوع احزاب و دیگر که همش ملموس به این میشد که کشور نمیتونه ثبات اقتصادی پیدا کنه. میگیم آینده چی؟ میگیم بایستی بریم. حالا من به عنوان یه ندادهنده، یه کسی که اومده این مسئولیت رو پذیرفته، میگم من اقتصاد کشور رو خیلی خوب میشناسم. من در این کشور کارهای بسیار زیادی انجام دادم. از شبکه گاز، از شبکه پست، از شبکه مخابرات، از شبکه برق، از شبکه‌های نظام مهندسی، تمام اینایی که ما انجام دادیم در دوره بوده که جنگ بوده. در دوره جنگ این سرمایه گذاری های عظیم شده، یعنی همون وقتم گرفتاری فروش نفت بود. ولی چرا اون موقع شد این کار انجام بدیم؟ برای اینکه به دولت تکیه نکردیم. این موضوع که استفاده از سرمایه های دولتی توان و تاب ماندگاری رو نداره، میگیم پول دولت برکت نداره. ولی وقتی که میریم سراغ مردم و میریم هزینه های خدمات رو ازشون میگیریم، دیگه حالا نسل جوان با من آشنایی نداره، ولی نسل گذشتمون، اونایی که یه قدری با انقلاب همراه بودن، همشون یادشونه که یه شبکه تلفن فرسوده بود و این تبدیل شد به پیشرفته ترین شبکه تلفن، ولی از کیسه دولت استفاده نکرد. مردم صاحبان اصلی شدن. الان 105 میلیون مشترک داریم. اینا همه سرمایه ملی است. برای چی؟ برای اینکه نیاز مردم رو برطرف میکرد. سرمایه گذاری باید نیاز مردم رو برطرف کنه. قسمت اسلامیت کار رو توضیح دادم. قسمت جمهوریتش رو هم توضیح بدم. مبنی بر این که تا وقتی که کار به مردم واگذار نشد، هزینه های دولت از درآمدش بیشتر خواهد بود. مردم بلدن چه کار انجام بدن. برای این کار من تصمیمم این هست که در صورتی که شما رأی بدید، دولتی تشکیل بدم که درش اتفاقات گذشته انشالله نیفته.
هر دولتی اومده سر کار مسئولین دولت‌های قبل رو خانه نشین کرده. در 3-4 دوره متوالی هر کسی در این کشور مسئولیت داشته تبدیل شده به یه آدمی که دولت بعد از اون نه اینکه استفاده نکرده، بلکه خلقیات و خلقیات اون رو هم به اصطلاح استهزا کرده. برای اینکه یه کسی که اومده یه جایی 8 سال 10 سال یه جای کار رو یاد گرفته، بعد اون میره و یه رفیق ستادی اون دولت جدید میاد و هزینه‌های کشور میره بالا. امیدوارم انشالله دولت‌های بعد از این روش استفاده نکنن و امیدوارم انشالله کشور بتونه از نوامیس خودش استفاده کنه. مقصود از تغییر تعویضه. تغییر ولی تعویض نه. تغییر به قانون میگی. دولت مکلف قوانین رو تغییر بده، نه اینکه آدما رو تغییر بده. قوانینن که میتونن حاکمیت رو استحکام ببخشن. آدما وقتی عوض میشن حاکمیت رو سست میکنن. هزینه کشور میره بالا. با توجه به این 50 ساله‌ای که من تجربه دارم و با توجه به این 30 سالی که در نظام جمهوری اسلامی خدمت کردم، یه نکته‌ای رو تقدیم مردم عزیز میکنم، اگه پسندیدن به این مسئله بپردازن. از اول انقلاب تا حالا 330 استاندار عوض شده. یعنی هر سالی 10 تا استاندار عوض شده. حد اکثر استانها 2.5 سال 3 سال یه استاندار داشتن متوسط و حداقل 1.5 سال. بعضی از استانها 21 استاندار عوض کرده. یعنی هر 1.5 سال یه استاندار. شما خودتون فکر کنین، تصور کنین که خونه‌تون رو 1.5 سال اداره کنین، بعد یکی دیگه بیاد مسئولیت اداره بپذیره. یه کارخونه ای رو، یه سیستمی رو. اینی که تهران بزرگ شده و استانها کوچیک شدن نتیجه تغییر آدم‌هایی است که مسئولیت داشتن. مردم استان میخوان رجوع کنن، اگه گرفتاری داشته باشن برن پهلوی یه مدیر کلی، مدیر کل اون رو رجوعش میداد به معاون وزیر، معاون وزیر رجوعش میداد به وزیر، وزیر رجوعش میداد به رئیس جمهور. این در دنیا منسوخه. بایستی که در هر استان جوابگوی مردم خود استاندار باشه، نه اینکه این اتفاق سوء بیفته که همه دیگه تهران نشین بشن برای اینکه کسی به شکایتشون رسیدگی نمیکنه. ما باید یک روز 30 تا تهران داشته باشیم. اینکه یه تهران داشته باشیم به این بزرگی و به این گرفتاری شأن کشور نیست. میگین راه حل چیه؟ میگم استاندار رو طبق قانون وزیر کشور معرفی میکنه، دولت تایید میکنه و این راه رو باز میگذاره برای اینکه به سرعت استاندارها عوض بشن. اگه شما به من رأی بدید، من استاندار هر استانی رو به رأی ملت میذارم. یعنی میگم استاندار به رأی ملت به مدت 4 سال میتونه بیاد استاندار بشه. شخصیت اون آدم در صورتی که 60-70% 80% رأی مردم رو داشته باشه، مردم باش همراهی میکنه. فقط یه شرط من برای اون استاندار میذارم، این که خدای نکرده ذهنیت تجزیه طلبی درش نباشه، که اگه باشه از هم اول معزوله. اما 31 استان اگر مردم به استاندارشون رأی بدن و اون استان رو خوب اداره کنه، رضایت مردم درش باشه، من اختیارات رئیس جمهور رو در حدی که قانون تعیین میکنه حتما به استاندار واگذار میکنم. اینی که کشور بایستی که از شکل متمرکز خارج بشه و بایستی که حتما کار به مردم واگذار بشه، اولین قدمش اینه که ما انشالله ظرف 20 سال 30 سال آینده 30 تا تهران داشته باشیم. مردم خودشون تشخیص بدن، خودشون بدونن چگونه است، قانون رو اجرا کنن. اینی که من یه ستادی تشکیل بدم و بعد بیام رئیس جمهور بشم و بعد ستادم بخواد برد استاندار بشه، وزیر بشه، وکیل بشه، این در شأن جمهوری اسلامی نیست.
هر کسی هم کرده شکست خورده. با توجه به تجربه گذشته میگیم که کسانی که کار معنادار میتونن بکنن، نه کسانی که روابط معنادار دارن. کار معنادار یعنی کاری که مورد تایید مردم باشه، مردم بتونن در سرنوشت خودشون دخالت کنن و بعد بتونن حقوق خودشون رو کسب کنن. اینی که دولت‌های ما ظرف این 30 سال هیچ کدام اعتبار اجتماعی قابل دوام گیر نیاوردن، به خاطر این است که این دولت‌ها با ستادهاشون کار کردن. دولتی که با ستاد خودش کار کنه بنیه اجتماعیش کمی. وقتی بنیه اجتماعی دولت کم باشه توان فهم قضایاش کمه. وقتی توان فهم قضایاش کم باشه هزینهش میره بالا. وقتی هزینهش رفت بالا تورم ایجاد میشه. وقتی تورم ایجاد شد مردم از نظام حکومتی فاصله میگیرن. میگیم چه اتفاقی افتاده؟ میگیم در انقلاب 22 بهمن 98.2% درصد آرای مردم رو داشتیم. امروز چقدر باید فعالیت بکنیم که مردم بیان پای صندوق‌های رای و همیشه تیغ دشمن رو تیز کنیم مبنی بر این که اگه مردم نیامدن پای صندوق‌های رای مردم از انقلاب چشم پوشیدن. چرا مردم فاصله میگیرن؟ برای اینکه آسیب میبینن، برای اینکه فقرا استقرار پیدا نمیکنن، برای اینکه هر کسی صاحب زحمت کشیدن خودش نیست، برای اینکه یک ارز سریالی 1299 تبدیل شده به یک ارز 35,000 ریالی سال 1392. میگیم تجربه گذشته رو به کار بگیریم. مردم بیان رأی بدن به دولتی که تورم نداره تا این راه برای 100 سال آینده کشور راه احراز شده ای باشه. پیشنهاد من این است که به غرضی رأی ندید ولی به دولتی رأی بدید که با تورم مبارزه کنه و تورم رو به صفر برسونه تا اینکه نتایجش بسیار وسیع بشه. تورم وقتی که به صفر برسه تولید شکل میگیره، تولید شکل بگیره اشتغال شکل بگیره، اشتغال شکل بگیره جوونا امیدوار میشن، جوونا امیدوار باشن توسعه در کشور سامان پیدا میکنه. این جوانان که میتونن توسعه بدن، این جوانان که میتونن اقتدار ملی رو حفظ کنن، این جوانان که میتونن بجنگن، هم جنگ نظامی، هم جنگ اقتصادی، هم جنگ تکنیکی. شما ملاحظه میفرمایید که در این کشور در حال حاضر جوانهای ما توانایی تکنیکی بسیار قوی دارن ولی نمیتونن خدماتشون رو عرضه کنن. برای اینکه اروپایی، آمریکایی همون خدمات رو ارزونتر، منظمتر و سامان یافته تر میاد میده، برای اینکه در اونجا تورم پایینه، اینجا تورم بالاست. پیشنهاد میکنم بیایم با هم یه عقد اخوت ببندیم برای اینکه سعی کنیم. حالا اگه این دولت هم نشد دولت‌های بعدی، بالاخره کشور هست 1000 سال 10,000 سال عمر میکنه. اما اینی که ما از گذشته نتیجه بگیریم که بایستی این مسئله رو حل کنیم، در همین دولت بیایم حل کنیم. بیایم 55 میلیون پای صندوق‌های رای. 2 خاصیت بزرگ داره. خاصیت اولش این است که هر دولتی رو کار بیاد میگه مردم به ضد تورم رای دادن، باید حواس خودش رو جمع بکنه. و خاصیت بعدیش این هست که آمریکایی‌ها از این که فکر کنن میتونن با تیغ سیاسی، با تیغ اداری، با تیغ نظامی ایران رو یک کشور پر اغتشاش و پر دردسر درست کنن، منصرف شدن، بیشتر منصرف میشن. میگیم که خصوصیت ملت ایران بر این هست که توانایی اداری کشور رو خودش داره. هرگز کشور مستعمره نشده، هرگز کشور دچار عقوباتی که کشورهای دیگر اطراف ما شدن نشده. چرا؟ برای اینکه ملت زنده است و زنده بوده است. میگیم برای اینکه تمام استعدادها به کار گرفته بشه چه باید بکنیم؟ میگیم دولت باید در مقابل مردم متعهد باشه، نه ملت در مقابل دولت. یه دولت پاسخگو تشکیل خواهم داد. دولت‌های عزیز گذشته ما دولت‌هایی بودند که
خدمتگزار بودن. خدمت بسیار خوبه، کفایت نمیکنه. اگه خدمت باعث تورم بشه فقرا فقیرتر میشن. اگر دولت پاسخگو باشه بایستی که جانب مردم رو بگیره. جانب مردم گرفتن به این معناست که بتونه پول ملی ارزش خودش رو حفظ کنه و سبد خانوار متورم نشه. دولت بایستی که سیاستی به خرج بده که تورم بره روی مسائل دیگه تا خانوار بتونه در سر جای خودش تثبیت بشه. اگر شما خانوار رو در جای خودش تثبیت نکنید خانواده تثبیت نمیشه. انضباط فکری جامعه منوط به انضباط فکری دولته. انضباط فکری دولت مسئولیت داره که بتونه جامعه رو در وحشت نگه نداره. این دوتا انضباط با هم یک معنی میده: یک ملت، یک دولت، یک سیستم. ما بایستی که از گذشته درس بگیریم، برای آینده بیایم بیستیم بگیم این کشور همه چیز داره، مدیریت‌های اداری سیاسیش بسیار بسیار ضعیف عمل کرده. از وقتی که قانون اجباری اومده تو کشور این قانون‌ها عمل نکرده. قانونی است که علاوه بر اینکه تایید مجلس شورای نگهبان رو داشته باشد باید تأییدیه عامه هم داشته باشد. یعنی قانون بایستی که توسط مردم استقبال بشه. چرا مردم مالیات نمیدن؟ چرا وقتی مالیات ارزش افزوده مطرح میشه بازارا بسته میشه؟ مگه این کشور مال این ملت نیست؟ مگه این ملت خود انقلاب نکرده است؟ مگه این مجموعه توسط مردم اداره نشده است؟ به یه دلیل بیشتر نیست. مردم احساس نمیکنن مالیاتی که میدن هزینه توسعه میشه. مردم احساس میکنن مالیاتی که میدن در یه جاهای هزینه میشه که به نفع کشور نیست. وقتی که یه طرحی در کشور اجرا میشه که به هیچ وجه منفعت مردم درش نیست، خب مردم مایوس میشن. عرض میشه سرمایه ملی باید در جایی مصرف بشه که اقتدار ملی و نیاز مردم رو برطرف کنه. من 2 تا مثال میزنم. یکی مثال شبکه گاز و مخابرات که این 2 شبکه در ابتدای انقلاب خیلی ضعیف بوده یا نبوده و این 2 شبکه من هر دوش رو درش مشارکت داشتم. امروز این 2 شبکه 22 میلیون مشترک گاز داره و 105-110 میلیون مشترک تلفن داره. مردم سرمایه گذاری کردن. مردم احساس کردن که شبکه گاز اومده تو خونهشون، پولشو دادن. احساس کردن شبکه مخابراتی به نفعشونه. الان به حمدالله و المنه تمام بچه ها و جوان های ما یکی یه موبایل 2 تا موبایل تو دست بالشونه و تمام کشور متنعم به این کاره. این از سرمایه گذاری مردم هست. مردم وقتی که دیدن این مفیده استفاده کردن، سرمایه گذاری کردن. الان هم متعلق به مردمه که من در قضیه مخابرات یه اشکالاتی هم دارم که اگه شما رأی دادید در موقع مقتضی خدمتتون میگم. اما یه مورد دیگه هم هست و اون اتومبیل. الان نزدیک 50-60 سال ما اتومبیل تولید میکنیم. اگه سالی 10 میلیارد دلار ندید بش، این گرفتاریایی که ملاحظه می‌فرمایید به وجود میاد. چرا؟ برای اینکه مردم استفاده از اتومبیل رو برای زندگیشون با توجه به قیمت، با توجه به قطع یدکی، با توجه به همه چیز خیلی استقبال نمی‌کنن. احساسشون این است که این پول هدر میره. احساسشون این هست که این قضیه سامان پیدا نکرده. من به همه صنعتگران، بالاخص اتومبیل سازان، قطع سازان درود میفرستم. میگم که اگر که میخواین خیر دنیا و آخرت داشته باشید طوری رفتار کنید که حتما رضایت مشتری رو جلب کنید.
اگر شما بخواید با تورم زندگی کنید، تورم از سر شما عبور میکنه، کما اینکه ظرف این 1 سال اخیر از سر شما عبور کرد و یه واحدی که میتونه سالی 1.5 میلیون تولید کنه، به خاطر اینکه کیفیت ندارد، به خاطر اینکه تورم دارد، به خاطر این چیزا خب میخوره زمین. این ملت همون ملتن، شبکه آب، گاز، برق، تلفن، همه چیز رو استقبال میکنه، استفاده میکنه، هزینهش رو میده. ولی در مورد صنعت متاسفانه اینطور نیست. چرا؟ برای اینکه اون کیفیت حیاتی سامان نداره، مردم استقبال نمیکنن و توانایی اداره کشور رو به زیر سوال میبرن و واردات اتومبیل رو بر خرید اتومبیل داخلی ترجیح میدن. ما شأنمون این نیست، نه شأن قطع ساز اینه، نه شأن مصرف کننده اینه، نه شأن کشور اینه که بعد از این 50 سال ما هنوز نتونیم کل صنعت کشور و کل قضایای مربوطه رو حل کنیم. انشالله اگه شما بزرگان، شما ملت به بنده رأی دادید، من شروع میکنم به تشکیل یک دولت ضد تورمی و وارد میادین مصداقی برای رفع مشکل میشم. امیدوارم انشالله توانایی درست گفتن رو داشته باشم و امیدوارم انشالله با هدایت و راهنمایی شما توانایی درست کرداری رو هم داشته باشم. به روح پرفتوح امام، به سلامتی رهبر، به ارواح شهدای انقلاب و برای اینکه خانواده های شهدا و معلولین و مجروحین از ما راضی باشند و برای اینکه انشالله جوانها به این حرف ها توجه کنند و به میدان عمل بیان، از شما خداحافظی می نمایم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم